چطوری برنامه‌ریزی خوش اومدید به ویدیو جدید. تو این ویدیو قرار آموزش پلاگین بتر RTP بهتون بدم و بتر RTP کارش اینه که مثلا میری توی سرور سوروایور و پلیر میخواد از توی لابی سوروایور بره توی ورد اصلی که بخواد بازی کنه. برای همین بعد پلاگین بتر RTP توی سرورتون باشه که پلیر بتونه با کامند /RTP بتونه یه جای رندوم از مپ تلپورت بشه. کلا کارش اینه دیگه. و همین دیگه بزنیم سراغ ویدیو. اول میریم توی گوگل همون باید که به سرور داشته باشیم که بتونیم پلاگین رو بریزیم روش. من میخوام از لترمیس استفاده کنم. این توشو پلاگین میزنیم و بعد من سرور ساختم اونجا که وقتی بزنیم روش و حتما حواستون باشه که باید اسپید آوت باشه و ورژنی که میخواید هم انتخاب میکنید و بعدش و اینو حتما یادتون باشه بیاید تو آپشنز و اگر اینجا سرور یعنی اکانتتون کرکه مثل من اکانتتون کرکه حتما باید بیاید تو بخش آپشنز و این تیک کرکه رو آن کنید و هم دیگه. بعدش میرید توی سرور، بعدش میرید توی قسمت پلاگینز و اینجا سرچ میکنیم بتر RTP اگه بذارن این تبلیغ بتر RTP سرچ میکنیم. 3 تا برامون بتر RTP میاره. ما با این دوتایی که چیزن کار نداریم، با این کار داریم چون اول نسخه دیگه است. ما اسپیگات داریم و اینو دانلود میکنیم. اینو توی میزن روش و دانلود میکنیم. وقتی که دانلود شد میایم توی سرور، یه بار سرور رو ران میکنیم. بعدش وای میسیم تا ران شد. سرورمون ران شد ولی خب ما الان نمیریم توی سرورمون. یه بار دیگه سرور رو آف میکنیم و قراره بریم توی فایلز، قسمت فایلز و بریم توی یه ذره بریم پایین، بریم توی پوشه بنام پلاگینز و بتر RTP. این خود پلاگینه، اینجا فولدرشه، باید بازش کنیم و میام توی کانفیگ و کانفیگ رو که باز کردیم یه کوچولو میام پایین. با اینا کاری نداریم. باید اینجا یه شوی انتخاب میکنیم که از چند بلاک در چند بلاک، مثلا از x تا y از x تا z چند بلاک بتونم مثلا تو چه محوطه تلپورت شم. ما میزنیم -1000 و پایینش هم میزنیم 1000. یعنی مربعی تشکیل دادیم. فقط توی اون مربع، تو اون چارچوب فقط میتونن RTP رندوم تیپی کنن و بیشتر از اون دیگه نمیتونن. یعنی پلاگین اجازه نمیده بهشون که بیشتر از اون برن و سیو میزنیم اینجا. حالا خودتون میتونید هر مقدار که بخواید و بزنید. اینجا هم که مال وایه، یعنی بالا پایینیشون، یعنی مثلا توی قار میتونه اسپان بشه. خب اینجا یه دونه کلا یه دونه نمودار درست کردی که شانسی باشه، یعنی اگه هر جای این 1000 بلاک هر جای این مربع بود توی هر سطری هم بود عیبی نداره. یعنی از 320 بالاترین تا 0 که تقریبا میشه کف زمین باشه تلپورت بشه و همین دیگه. سیو رو میزنیم. بعدش میریم توی سرور و یه بار دیگه هم استارتش میکنیم تا بریم توی سرور.
سرور ران شد. برای اینکه آی پی رو بتونیم برداریم، این آی پی با پورت هم هست، اینو حتما کپی کنید. حالا اگه نخواستیدم میتونید اینجا اینو کپی کنید، اینجا بزنید روی کپی و اینجا هم هستش و میاد پایین و ما اینو کپی میکنیم و میبندیم کنه اینجا رو. میام توی ماینکرافتمون با هم ورژنی که حتما سرورتون ساختید باشید و اینجا پیستش میکنیم و وای میستیم. سرور ما اومد بالا. این توی سرور رو وای میستیم بیاره و یکشون لگه و همین دیگه. سرورمون اوورد و وقتی اومدیم توی سرورمون چیکار میکنیم؟ خب بعد حتما از یه مشکلی پیش اومد که من مشکل حل کردم. الان وقتی بریم توی ماینکرافت و بریم توی سرور، پینگمون بد بود و بریم توی سرور خب توی سروریم الان و باید با کامند /rtp یا رندوم تیپی هم میتونیم رندوم تیپی شیم و rtp رو که بزنیم میگه وایستا تا یه چانک سیف پیدا کنم، یه چانکی که سیف باشه پیدا کنم و بعدش تلپورت میشیم به جای دیگه. میبینید که جای کاملا جدیده و بله کلش هم خیلی راحت هم بود. تا ویدیو بعدی، بای بای.